سلام دوستان، یه ویدیو جدید در خدمتتون هستم. یه اسکریپت هست برای ساخت شیروانی هم فلزی هم به صورت کاشی قدیمی که حساب کنیم سفال ها به صورت سفال است. حالا میشه روی پلان نشونتون داد، میشه به صورت به اصطلاح هم به صورت یه شیروانی درست کنم. حالا مثلا یه شیروانی درست کنم، یه شیروانی خیلی سریع و رو شیروانی نشونتون بدم که به اصطلاح چجوری میشه. خب این شیروانیمون باید مثلا 30 درجه باشه یا هرچی معمول مثلا 30 درجه میگیریم و این انگل اسنپمون رو روشن میکنیم، روی 30 درجه فیکسش میکنیم و ای رو انتخاب میکنیم، این 30 درجه ایج رو انتخاب میکنیم، یه خورده شیفت رو نگه میداریم، یه خورده میرش به این سمت و خب یه میرور ازش میگیریم، کپی و در این جهت خب بالایی در اومد. خب به این صورت خاموش میکنیم و کلاپس میکنیم و این رو اتچش میکنیم به هم و این ورتکس ها اینجا رو انتخاب میکنیم. اینه که 4 تا ورتکس انتخاب شده، ول میکنیم، یه عدد میدیم تا وقتی که این دوتا افتر بیفورش هم مشخصه وقتی که ول میکنیم. خب یه مقدار اینو میارمش جلوتر، کپی، یه سیمتری میزنیم، این رو انتخاب میکنیم و میرور این رو انتخاب میکنیم و بعد میچرخونش. حالا باز هم انگل اسنپ روشن میکنیم، مثلا 45 کیش کنیم و به این صورت دبلیو رو انتخاب میکنیم و میریمش تا حدی که به این صورت در بیاد و باز هم و یه مقدار خاصی میتونیم فاصله بهش بدیم، فقط این سیمتری عددی که داره 0.1 بهش میدیم
خوبی نیست. کمتر از 1 میلیمتر خوبه. خب حالا این شد مثلا سقف ما. شما هم قبول کنید این قسمت رو انتخاب میکنیم و بریج میکنیم. قسمت رو یه خود میانیمش بیرون. همینطور این دوتا قسمت رو. خب این حالا شد سقفمون. خب مثلا یه خود طولانی شد ساخت شیروانی، نمیخواستم انقدر وقت بذارم واسش. حالا از این یه دو نکته دیگه هم بگم که اگر خواستین شیروانی بسازین روش های خوبی هست. مثلا میتونید از سیمتری استفاده کنین به این صورت. این هم شکل خوبی هست. و میتونین یه سیمتری دیگه اد کنین و به این شکل یه ادیت فولی اد کنین و یه سیمتری دیگه و به این صورت گیز میرورش رو انتخاب کنین و این شکل زیاد دیدم. و برای شیروانی البته این شکلی نه. اینم نه. قاطی میکنه بعضی وقتا. مشکلاتی که هستی پیش میاد. خیلی خوبه که بدونیم چجوری میشه حلش کرد. میشه کاملا این خط صاف باید باشه. میتونیم از استفاده کنیم از مثلا گریدامون. این صافه کاملا. سر میزنیم و به این صورت در میاد در نوع پرسپکتیو و یک بار دیگه سیمتری بزنیم به این صورت. سقفایی هستش که زیاد دیدم و میتونیم به این صورت بسازیم، میتونیم کوچیک و بزرگش کنیم و حالا هر کار دیگه هم بخوایم میتونیم ادیت روش انجام بدیم. خب دوستان یه سیمتری دیگه هم بزنیم این حالت رو میتونیم داشته باشین و حالا بریم سراغ کار اصلی که داریم، یعنی این که بخوایم به اصطلاح این مثلا شما یه پلان بردین تو 3D Max مثلا از کد یا هر جای دیگه و حالا میخوایم براش این سقف درست کنیم، شیروانی درست کنیم. خب کاری که انجام میدیم اینه که از نمای باتم میریم و فقط به این صورت کار میکنه. این به اصطلاح اسکریپت لاین رو انتخاب میکنین و از قسمت اصطلاح اسنپ میان و ورتکس رو فعال میکنین و کلید اسنپ بزنین روشن میشه و کلیک میکنین با لاین و به این صورت اون مقطع پلانتون رو
میان با لاین انتخاب میکنی و فقط با لاین کار میکنه، با هیچ چیزی. و این پیغام رو سیو میکنی، اس رو میزنیم، اسنپ رو خاموش میکنی، دبلیو میزنیم، لاین هم خاموش میکنی. خب الان ما یه به اصطلاح از این مثلا پلانمون باشه. دوستان این دبلیو روف جنریتوری که ما باش کار میکنیم یه ماکرو اسکریپت هست. برای همین کار ما باید بریم به اصطلاح طرز اینستالش به این صورته که وقتی که آنزیپش کردین آنزیپ کردیم، میریم اینجا کپی میکنیمش و میریم تو این قسمت اسکریپتینگ. این یک ماکرو اسکریپت دیگه برای کار کردن به این صورت باید باش کار کنیم. قسمت ماکرو باید پیدا کنیم و اینجا پیستش کنیم. خب بعد اینو میبندیم و میریم از تو قسمت این قسمت کاستمایز و میایم قسمت تول بارز و خب دقیقا همین اسکریپت رو انتخاب میکنیم و سیوش میکنیم. سیو میکنیم و میتونیم این قسمت ها داشته باشیم، ازش استفاده کنیم. مثلا همینجا خوبه و ببندیم. وقتی هم که خواستیم میاریمش درگ بهش کلیک میکنیم روش. خب دوستان ببینین یه نکته هست، ممکنه این مثلا ارور بده، کار نکنه این به اصطلاح اسکریپت. اگر یک همچین مشکلی داشتیم و یک به جای یک شیروانی به این صورت کامل و بی‌نقص 8 شکل دیگه داشتیم، یک بار دیگه دقیقاً از همون لاین و همون روشی که اول انجام دادیم باز دوباره یکی دیگه انجام بدیم و اون قبلی رو پاک کنیم و ممکنه که این اتفاق بیفته. گفتم اگر بدونین که دوباره اون همون روی همین شکلتون دوباره بیاین با لاین یکی دیگه بکشین. فکر نمی‌کنم کار سختی باشه، ارزشش داره که یه همچین شیپ به این قشنگی بهتون بده. خب حالا یک بار دیگه زاویه‌اش رو مثلا نمیدونم، مثلا 60 درجه بذاریم. ببینید به این صورت هر زاویه‌ای که بهش بدین کار میکنه. خب اینم از این اسکریپت. امیدوارم که تو کارا بتونین ازش استفاده کنین و کارتون رو ساده‌تر کنید. اگر ویدیو خوشتون اومد از اینجور موارد، از اینجور نوع ویدیوها، حتما کانال رو دنبال کنید و استفاده کنید. تا ویدیوی بعدی مراقبت کنید. تا بعد.